سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز ما این دوره ویدیو در مورد کلش بدیم، گل داده بودیم وار بزنیم. خب وقت نرسیدیم وار بزنیم، دیروز فیلمشو بزنیم، همه رو زدن این دوتا برامون مونده. حالا شانسی بینیم میتونیم سه کنیم. این چالششو زدیم شدیم 4 کلش. بعد گفتیم یه ذره زیاد اتک بزنیم، بریم بشیم جزء 3 نفر اول، شد یه جایزه خوبی بهمون بده. بعد از اون بر انقدر اتک زدیم 20 میلیون جمع کردیم، مرابمون پول شد. بعد به حضورتون عرضم که این دیوارا رو هم بیایم ارتقا بدیم. چند 80 یکی کم دیگه، تقریبا فول مکس شد دیوارا. بعد از این بر 2 تا این بالونا اضافه شد. این چالش هم کامل کردیم 3800 تا. اینو بگیریمش، ابیلیتی خوبیه، میذاریمش روی این. میخوایم الان وار بزنیم ببینیم چه جوری میشه برامون. بیا لول 6 هم ارتقاش دادیم. بعد خب ریکمون هم مجبوریم من اینجا پر کنیم، بریم شماره میتونیم 3 کنیم یا عالی. خب این لاکر داره اینقدر بچیده، کوین رو نزم اینجا بره. خب این دوتا هم اینجا کینگ از همین بغل میندازمش. الکترون از این بالا میندازیم، دراگ میندازم اینجا یه ذره تخلیه کنه این برا میندازیم این برا. آقا نیرو هم واسه کم حداقل 3 تا دراگ بیشتر میتونستم بیارم. ماشین ندارم، تلسمام ضعیفتره، فقط امیدوارم 3 شه دیگه. همین نه فکر نکنم 3 شه، شون خیلی قلدر بود. همون لفدین بهتره. اون یکیش هم شماره 8 هستون. بذاریم واره هم آقا بیم به قرآن رفیقم، اعصابم ریخ بهم بابا. لعنتتون کنه با این مپ چیدناتون. این بار رو اینطوری بذاریم ببینیم چی میشه. من این قشنگ چیزایی لازم برای این اتک زدن رو اینو ارتقا بدم، قشنگ میتونیم 3 کنیم تا 10 فول مکس. بابا لعنتش، لعنت بهت نامستم. حروم گردیم سکه های یورش هم را. ای بابا بذاره این چیزا رو بگیرم. فعلا کینگ و کوین رو نخواهد تا بدم، برم این 1,200.
1,200 اینو بدیم. لول 7 چند تا میاد نمیدونم، فقط میدونم اینا خیلی ضعیفه، خیلی ضعیفه. این قوله هم چیز چرتی بود، همون آینه بهتره. پشیمون شدم از اینکه اینو گرفتم. حداقل این گرفتیم اینو تا آخرش هنوز به اون میده مدال. نه دیگه، ما این 750 تا باید ببینیم چی به صرف آخراش میگیریمش دیگه. بهترین چیز لازم اینه که سمینه رو تا بدیم دیگه. آقا باختیم، ضرر کردیم واقعا، شرمنده هم واقعا، ولی خودتونم میدونی اکانت به درد نخوری اصلا. دراگش مکسه، بالانش مکسه، ولی خب نکن 9 تا کلون دراگم، ولی در اصل میتونستم 12 تا دراگم. تلسما میتونستم 9 تا ببرم، نمیدونم 9 تا 10 تا ببرم، نمیدونم والا 9 تا ببرم، یکی هم کمکی میگرفتم میشه 10 تا. اینجا من دارم میتونستم یه ماشین بگیرم ولی نمیتونم. آقا این ویدیو امروزمون لایک و ساب و کامنت یادتون نره. عشق منید. خداحافظ.